سلام، وقتتون شاد باشه. من غزاله هستم. به کانال یوتیوب مارما موومنت خوش اومدین. در این سری ویدیوهای آموزشی قرار هست با هم آسانه‌های یوگا رو از پایه قدم به قدم یاد بگیریم و از مسیر زیبای یوگا لذت ببریم. امروز قرار هست با هم وضعیت اسکانداسانا رو یاد بگیریم که از تمرینات بسیار خوب برای افزایش انعطاف و موبیلیتی در ناحیه مچ پا و لگن هست. این تمرین کشش بسیار خوبی در ناحیه همسترینگ و عضلات داخل پا ایجاد میکنه. توجه داشته باشیم برای تمرینات امروز اگر در ناحیه مچ پا، زانو، لگن، همینطور در ناحیه ستون فقرات آسیب، درد یا ناراحتی هست، حتما قبل از انجام تمرینات با پزشک مشورت داشته باشیم. همینطور خانم‌های باردار حتما تمرینات رو زیر نظر مربی متخصص بارداری این تمرینات رو انجام بدن. برای تمرینات امروز میتونیم در کنارمون آجر یوگا، کوسم، پتو یا بالشتک داشته باشیم که اگر نیازمون شد برای اصلاح وضعیت ازشون استفاده کنیم. بریم که با هم تمرینات امروز رو شروع کنیم. این وضعیت در زبان سانسکریت بهش اسکانداسانا گفته میشه. اسکاندا از خدایان هندو خدای جنگ و فرمانده ارتش بوده. همچنین ما به این آسانا ساید لانج، لانچ کناری، هاف اسکوات، اسکات نیمه هم میگیم. در تمرینات گذشته ما وضعیت مالاسانا رو یاد گرفتیم. در واقع این آسانا مالاسانایی هستش که یک پا صاف شده. در واقع مالاسانا به صورت نیمه انجام گرفته. برای همین به این آسانا آردا مالاسانا یا مالاسانای نیمه هم گفته میشه. برای ورود به این وضعیت ما هم میتونیم از حالت ایستاده هم حالت نشسته تمرینمون رو شروع کنیم. برای ورود به وضعیت اسکانداسانا ما میتونیم از وضعیت مالاسانا تمرینمون رو شروع کنیم که شبیه ترین حالت به این آسانا رو داره. من قبلا آموزش کامل مالاسانا رو توی کانال قرار دادم. اگر با این آسانا آشنایی ندارید میتونید برگردید و با ویدیو مربوط به این آسانا تمرین کنید. خب میخوایم وارد وضعیت مالاسانا بشیم. نشستیم. پاهامون رو جلو قرار میدیم به صورت خم، کف پاها زمین. فاصله پاها کمی بازتر از عرض لگن. پنجه ها رو به سمت بیرون میچرخونیم. میتونیم از دستامون کمک بگیریم، زمین رو فشار بدیم، باسنمون رو از زمین جدا کنیم. خب کف دستامون رو به همدیگه میچسبونیم، با آرنجام و زانوها رو از همدیگه دور میکنیم. برای اینکه بدنمون رو برای تمرین آماده کنیم میتونیم کمی خودمون رو توی این وضعیت جابجا کنیم. وزنمون رو بین قسمت‌های مختلف پا بچرخونیم. پاشنه‌ها، پنجه، لبه داخلی، لبه خارجی. ببینیم پامون امروز چی تجربه میکنه. تو کدوم قسمت احساس میکنم محدودیت دارم، تو کدوم قسمت احساس میکنم پام راحت هستش. خودم رو چک بکنم ببینم بدنم امروز چی تجربه میکنه. کمی خودمون رو جابجا میکنیم. سپس تو وضعیت مالاسانا برمیگردیم. تنمون رو به سمت عقب میکشیم. روی انگشتان پا احساس سبکی کنیم. وزنمون به سمت پاشنه ها بره. توجه کنیم که وزنمون رو لبه داخلی پا نیفته. وزن رو لبه خارجی باشه. دنبال چمون رو به سمت پایین میکشیم. ستون فقراتمون رو صاف میکنیم. گوشه شانه ها دور از تاج سر خودمون رو میکشیم به سمت بالا. وضعیت مالاسانا. اگر توی مالاسانا احساس فشار احساس میکنم این وضعیت برای من سخت هستش، میتونم زیر لگنم رو به کمک آجر پر بکنم، روی آجر بشینم. یا اگر دیدم که پاشنه پاهام بالا میمونه، داره به پاهام فشار میاد، زیر پاشنه پاهام آجر یا کوسن قرار بدم. زیر پاشنه پاهامو پر بکنم، این وضعیت نشستن برای من راحت تر هستش. اگر آجر ارتفاعش خیلی زیاد بود میتونم از کوسن یوگا کمک بگیرم و
زیر پاشنه پاهامو به کمک بوسن یوگا پر بکنم. میبینم نشستن توی این وضعیت برای من راحت تر میشه. پس با توجه به انعطافی که داریم یکی از وضعیت‌های مالاسانایی که اصلاح شده و توش راحت هستیم رو انتخاب کنیم. حالا میخوایم از وضعیت مالاسانا وارد وضعیت اسکانداسانا بشیم. تو وضعیت اسکانداسانا یکی از پاها خم هست، یکی از پاها صاف. من سر متم میرم که فضا برای صاف کردن پا داشته باشم. میخوام پای چپم رو صاف بکنم. از توی مالاسانا نشستم، آگاهیمو به سمت پای مخالف، پای راستم میبرم و وزنمو به سمت پای راست میکشم که پای چپم احساس سبکی کنه. وزنمو به سمت راست میبرم، پای چپم رو آروم به سمت چپ متم صاف میکنم. میتونین از دستتون کمک بگیرید، زمین رو فشار بدین که راحت پاتون رو صاف بکنید. حالا توی وضعیت پایی که صاف هستش، پاشنش زمینه. این پا میتونه به سمت جلو بچرخه، لبه داخلی پا به زمین نزدیک شه. همینطور میتونه پنجه پا رو به سقف باشه. با توجه به هدفی که داریم انتخاب میکنیم تو کدوم حالت پامون رو قرار بدیم. اگر هدفمون کشش عضلات پشت پا باشه، ناحیه همسترینگ باشه، پاشنه پا زمین، پنجه ها بالا، پا حالت فلکس داره. اگر که هدفمون کشش عضلات داخل پا باشه، پامون رو به سمت جلو میچرخونیم و لبه داخلی پامون رو به سمت زمین میکشیم. پس انتخاب میکنیم که هدفمون چی هستش و پامون رو تو همون حالت قرار میدیم. توی این وضعیت باید کاسه زانومون رو بالا بکشیم، پامون رو حالت اکتیو قرار بدیم. تنمون صاف باشه، کف دستامون رو به هم بچسبونیم، با آرنجمون زانوی پای خم رو از خودمون دور کنیم. پشتمون صاف و کشیده، گردن در راستای ستون فقرات از تاج سر خودمون رو میکشیم به سمت بالا. سعی کنیم قوز نکنیم، پشتمون صاف باشه و وزنمون به سمت پاشنه پا بره که رو انگشتان پا احساس سبکی کنیم و همینطور وزنمون رو لبه داخلی پا نیفته. مثل مالاسانا وزنمون رو لبه خارجی باشه. اگر دیدیم وضعیت نشستن برای ما خیلی سخت هستش، حتما از یک ساپورت کمک بگیریم. میتونیم زیر لگنمون رو به کمک آجر پر بکنیم. پس میتونیم از یک آجر یا کوسن کمک بگیریم. تو وضعیت اسکانداسانا میتونیم زیر لگنمون رو به کمک یک آجر یوگا، پتو یا کوسن پر بکنیم و ببینیم که نشستن چقدر برای ما راحت تر میشه. همینطور میتونیم زیر پاشنه پامون رو پر بکنیم. اگر دیدیم پاشنه پامون از زمین فاصله داره، زیر پاشنه پا یک پتو یا کوسانی قرار میدم. به این ترتیب وضعیت رو برای خودم اصلاح میکنم. یادمون باشه که همین تمرین رو برای پای مخالف هم انجام بدیم. میتونیم برگردیم مالاسانا، بریم انتهای متمون و وزنمون بندازیم رو پای چپ، پای راستمون رو صاف بکنیم. وزنمون رو به سمت عقب میکشیم، پنجه به سمت بیرون، پشت صاف و کشیده، در راستای ستون فقرات نفس میکشیم. دم، بازدم. آروم پامون رو خم میکنیم، برمیگردیم به مالاسانا. همینطور ما میتونیم تمرینمون رو از حالت ایستاده شروع بکنیم. حالا اگر خواستیم که تمرینمون رو از وضعیت ایستاده شروع بکنیم، میایم روی مت، در مرکز متمون می ایستیم. پاهامون رو از همدیگه دور میکنیم و پا باز می ایستیم. ابتدا با یک تمرین خم به جلو میخوایم پاهامون رو برای وضعیت اسکانداسانا آماده کنیم. چه کار میکنیم؟ کف پاهامون رو به زمین فشار میدیم، تو زمین ریشه میکنیم، بدنمون صاف و کشیده. تو این حالت لبه خارجی پاهامون موازی هم هست و انگشتامون به سمت جلو هست.
میتونیم دستامون رو بیاریم کنار لگن، یک دم بگیریم، ستون فقراتمون رو صاف و کشیده کنیم، از تاج سر خودمون رو بکشیم به سمت بالا. با بازدم از ناحیه لگن آروم آروم شروع کنیم به سمت جلو خم بشیم. با هر دم پشتمون رو صاف کنیم، بازدم اگر شد خم به جلومون رو عمیق‌تر کنیم. دم، بازدم. میتونیم دستامون رو زمین بذاریم، میتونیم دستامون رو به پاهامون بگیریم یا روی آجر بذاریم، هر جوری که راحت هستیم. دم میگیریم، باسنمون رو میکشیم به سمت بالا، بازدم آروم خم به جلومون رو عمیق میکنیم. توی پاهامون نفس میکشیم، کشش پشت پاهامون رو حس میکنیم. دم میگیریم، بازدم هر گونه کشش و تنش توی پاهامون حس میشه به سمت زمین رها کنیم. چند تا تنفس توی این وضعیت میمونیم. سپس با ستون فقرات صاف آروم آروم مهره به مهره برمیگردیم بالا، میایستیم. حالا تمرین بعدی که بدنمون رو برای وضعیت اسکانداسانا آماده میکنه به این شکل که دوباره پاباز میایستیم. این بار پنجه هامون به سمت گوشه های مت باشه. حالا میخوایم یکی از پاهامون رو خم بکنیم، وزنمون رو بکشیم به سمت عقب، از لگن خودمون رو بکشیم به سمت پایین. پس یک دم بگیر، پاشتو صاف کن، وزنتو بکش عقب، آروم زانوتو خم بکن، لگنتو بکش پایین. این پایی که صاف هستش رو پاشنه باشه، پنجه بالا که کشش پشت پا حس بشه. دوباره برمیگردیم بالا، دم میگیریم، بازدم زانو رو خم میکنیم، لگن رو میکشیم پایین. زانومون یادمون باشه که در جهت انگشتان پا باشه. برمیگردیم. هر بار که زانو رو خم میکنیم سعی کنیم لگنمون رو بیشتر پایین بکشیم، به زمین نزدیکتر بشیم. و توجه بکنیم که وزنمون به سمت عقب باشه. وزنمون به سمت جلو نیفته، به زانومون بیش از حد فشار نیاد. برمیگردیم. این بار اگر تونستیم لگنمون رو بیشتر پایین بکشیم و وارد وضعیت اسکانداسانا بشیم. حالا اگر پایین رفتن بدون کمک دست برامون سخت بود، میتونیم وقتی که پایین میخوایم بریم دستامون رو به یک تکیهگاه مثل صندلی یا دیوار وصل بکنیم. همینطور میتونیم از آجر یوگا کمک بگیریم. پابازم، یه پامو خم میکنم، آجرم رو جلو گذاشتم، میخوام برم پایین، دستم رو روی آجر میذارم، آروم لگنم رو میکشم پایین تو وضعیت اسکانداسانا. سخت بود بشینم، زیر لگنم به کمک آجر پر میکنم، یا اینکه زیر پاشنه پام آجرم رو میذارم که وضعیت برای من راحت تر بشه. عالی. این تمرین به مرور زمان به انعطاف و تقویت عضلات لگن و پاها کمک میکنه. برای دردهای کمر و اسیاتیک بسیار خوب هستش و زمانهایی که ما احساس خستگی در ناحیه کمر داریم این تمرین خیلی به ما کمک میکنه. برای رهایی تنش‌ها و استرس‌ها در ما بسیار مفید هست. توجه بکنیم که تمرین رو با صدای بدن انجام بدیم و هر جا که نیاز دونستیم وضعیت رو برای خودمون اصلاح کنیم. امیدوارم آموزش امروز براتون مفید بوده باشه. خیلی خوشحال میشم که این کانال رو سابسکرایب داشته باشید. اگر سوال، نظر و پیشنهادی بود حتما به صورت کامنت زیر ویدیو قرار بدید. عشق و سپاس. نماسته.